کی گفته باید همه 8 لیوان آب بخورن؟ کجا این حساب کتاب رو بهمون تو سرامون جا انداختن، تو مغزمون جا انداختن که باید 8 لیوان آب در روز بخوری اگه سلامت رو میخوای؟ والا ما از هر چی پزشک متخصص پرسیدیم تو تخصصهای مختلف، 8 لیوان آب همه باید بخورن؟ گفت نه. ما هم که در منابع طبی اصلا یه همچین چیزی نداریم. که من یادمه یه بنده خدایی بهم گفت که من ساعت 10 شب میشه دست و پام میلرزه، مثلا اون روزایی که 6 تا لیوان آب خوردم تا 10 شب دغدغه دارم که چجوری این 2 لیوان رو تو 2 ساعت باقی مونده بخورم و اصلا همش استرس میگیرم. یعنی اصلا استرس ناشی از این که این 8 لیوان نخوردم خودش یه پروژه‌ای شده جدیدن. این خیلی مهمه که ما بفهمیم و بپذیریم که همه آدما که مثل هم نیستن، که هر کسی دارای یه طبع و مزاجی است. تازه خیلی هم الان سوء مزاجای مختلف دارن. بعد اصلا نمیشه به همه یه نسخه واحد داد بگیم 8 میلیارد آدم 10 میلیارد آدم رو کره زمین همه باید عین هم مصرف حالا ماده غذایی یا یه ورودی خاصی رو داشته باشن. اصلا یه هم چیزی بی منطقه، هم منطقی هم عقلی، کاملا رده. اما از لحاظ طبی چطور؟ از لحاظ سلامت محور چطور؟ از لحاظ سلامت آدم ها طبیعت های مختلفی دارن. بعضیا طبعشون گرمتره لذا تمایلشون به آب بیشتره چون نیاز به خنک شدن دارن. بعضیا خشکترن لذا تمایلشون به رطوبتیجاتی مثل حالا آب بیشتره چون میخوان به تعادل برسن. بعضیا ترترند یا رطوبی ترند، اتوماتیک تمایلشون به خوردن چیزایی که رطوبت رو زیاد میکنه مثل آب کمتره. بعضیا هم سردترن به نسبت بقیه لذا خوردن چیزهایی که سردشون میکنه تمایلشون نسبت به اون چیز سرده کمتره. پس ببین چقدر شاخه های مختلفی میتونه وجود داشته. حالا هر کدوم از اینا میتونن سوء مزاج های هم داشته باشن که دیگه لذا باید مصرف آب به تعادل و به قاعده باشه و اصلا نباید همه یه نسخه واحد داشته باشن. بله اگر گرمای مزاجی داری، حرارت زیاد داری، میتونی از آب به قاعده، به اندازه، با حساب کتاب استفاده کنی. اونی هم که سرد مزاجه یا رطوبی مزاجه هم میتونه آب رو با حساب کتاب خودش، با قاعده خودش استفاده بکنه. نه ممنوعیت مطلق داریم، نه تایید خوردن اونجوری 8 لیوان آب برای همه. حتما این اعتداله رو این وسط در نظر بگیرید که خیلی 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 اهمیت بالایی داره. این یه موضوع. بعدم یادتون باشه ببینید آیه قرآن میگه و جعلنا من الماء حیا. حالا شاید عبارت عربیش رو اشتباه گفته باشم ولی اینو بدونید که آب مایه حیاته. حیات یه لول از زندگی هم بالاتره. برای اینکه انسان احیا بشه و واقعا بتونه به زندگیش ادامه بده نیاز به رطوبت داره، به آب داره. حالا این آب با مدل‌های مختلف به اشکال مختلف وارد بدن میشه و مثلا از تو میوه، از توی نوشیدنی‌های گرم، از تو نوشیدنی‌های سرد، از توی غذاهای آبکی و سوپکی و آشکی و رقیق. و عرض شود خدمت شما که حتی یه بخشیش از طریق تنفس رطوبت رو ما جذب میکنیم، یه بخشی از رطوبت رو از طریق پوست جذب میکنیم. خلاصه این رطوبت و آب لازمه ی حیاته که حتی وقتی میری مثلا میرسه به انجماد و جمود مرگ جسد دیگه کاملا خشک میشه چون رطوبت رو کامل از دست میده. لذا این رطوبت و این آب، میخوام از اون ور ماجرای 8 لیوان رو بگم، این که بگیم پس آب دیگه نخوریم، آب اصلا دیگه زیاده بلغم رو زیاد میکنه ممنوعه، از اون ورم نیفتیم. آب لازمه ی حیاته و باید برای اینکه انسان بتونه سلامتش برقرار باشه آب مصرف کنه. حالا دوزش و میزان مصرف هر کسی تفاوت‌هایی داره که باید بر اساس اون تفاوت عرض کنم که مزاجی و طبیعتی بهش برخورد و نگاه داشته باشیم. این یه بعد ماجرا. یه بعد دیگه ماجرا اینه که ببین خب بله آب ماهیتاً مزاجی سرد و رطوبی داره. اگر کثرت استفاده ازش اتفاق بیفته فرقی نمیکنه تو دیگه گرمی یا سردی. اگه زیاد آب بخوری بنا به منابع رواییمون به شدت سیستم ایمنی بدن تو کاهش میده. البته تو منابع روایی نمیگه سیستم ایمنی بدن، من الان دارم با زبان امروزی به قول معروف تغییرش میدم و به شما عرض میکنم. تو منابع روایی میگه که هر دردی رو به سمت تو میکشونه. اصلا برین یه سرچ بکنید، نکنه علت این که هی تون تون مریض میشیم تو زمستون تابستون یا مریضی هایی میگیریم که دیر خوب میشه. یعنی میگن فلانی مریض بشه دیگه یه ماهی مریضه
یه 20 روز 40 روزی مریضه، یا اینکه مریض میشه خوب بشه دوباره مریض میشه خوب بشه دوباره مریض میشه خوب میشه، این کلا از 30 روز ماه 20 روزش مریضه، 10 روزش سالمه، اونم داره هواگیری میکنه بره برای مریضی بعدی. نکنه احتمالاً این اتفاق است که داره بدن رو تضعیف میکنه، ضعیف میکنه، حالا به قول امروزی تر سیستم ایمنی بدن رو کاهش میده که باعث ضعف بدن میشه. بعد دیگه حالا هر عامل بیرونی، ویروس، میکروب، هر چی اسمشو بذاریم، یا حتی عوامل درونی، هم ریختگی‌های داخلی باعث میشه که این بنده خدا مریض میشه. مصرف بیش از اندازه و بیقاعده آب هم میتونه عامل گرفتار شدن بدن تو بیماری‌های طولانی مدت و یا تون بیمار شدن بشه. آب باید به قاعده مصرف بشه. آب ما از کجا بدونیم الان واقعا تشنمونه یا الکی تشنمونه؟ آفرین، ما اشتها و آتش صادق داریم، اشتها یا آتش کاذب هم داریم. این آتش کاذب کجاست؟ آتش کاذب اکثرا اینطوریه که شما وقتی که مثلا داری غذا میخوری سر سفره غذایی، وسط غذا خوردن چون داری تون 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 غذا میخوری بدون اینکه جویده بشه غذا، چون غذا باید جویده بشه قشنگ رطوبت بزاق بیاد همراهش ترکیب بشه و بعد بره پایین، چون داری تون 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 میخوری اصلا رطوبت بزاق ترشح نمیشه، لذا این غذا همونجوری خشک میاد میره این وسط گیر میکنه، تو نیاز به آب پیدا میکنی. این آب و این آتش کاذبه، تو باید جویدنتو درست بکنی. این آتشیه که اگر آب مصرف بکنی تو رو به بیماری میکشونه. اما آتش صادق، تشریف بردی بیرون، حرارت بهت زده، هوا گرم بوده، مثلا فصل گرماست، حرارت بهت زده، گرمت شده، فعالیت کردی، گرمت شده، حالا اومدی میخوای آب مصرف بکنی، این آتش صادقیه. یا مثلا بعد از اینکه غذا خوردی، به شرط اینکه غذا گوشت نباشه، یعنی خالص گوشت نخوری، یا خالص مثلا خیلی بعضی قدیما مثلا روغن رو میمالیدن لای نون میخوردن، یعنی غذا خیلی چرب و گوشتی نباشه، بعد از غذا این آتش صادقیه، چون بدن نیاز داره یه مقدار رطوبته. این هم که دارم عرض میکنم، نه نوشابه یخ، نه دلستر یخ، نه آب معدنی و دوغ چیز، نه منظورم آب میوه و دوغ یخه، منظورم آب خنکه، آب گواره، آبی که همدمای حالا همین اصطلاحاً آب شیر، منظورم از دمای آب شیر، نه خود آب شیر، چون خود آبای لوله کشی‌های رایج هم که خیلی ماجراها داره. این آبی که شما داری اینطوری مصرف میکنی بعد از غذا، بله این آتش صادقیه، میتونی با یه لیوان آب، با یه اونم جرعه خوردن، اون آتش صادق رو برآورده بکنی. یا یکی از آتش‌های کاذب اینطوریه که بعضیا صبح ناشتا بلند میشن تشنه‌شونه و اونجا یه لیوان آب یخ میخورن، اینم به شدت بیماریزاست، مخصوصا تو فصول سرد که به شدت بدن رو ضعیف میکنه و به شدت بدن رو مستعد انواع اقسام بیماری‌های طولانی مدت میکنه. برای اینکه این اتفاق نیفته، صبح پا شدی میل به چیز خنک، آب خنک، نمیدونم یه شربتی داشتی، سریعا تبدیلش کن به یه شربت خنک، یخم نه، خنک، یه شربت متعادلی، یه مثلا سکنجبینی، شربت مثلا گلابی، مثلا آب و نیشکر و گلاب، آب و عسل و گلاب، یه چیز تو این مایه ها استفاده بکن که با قاعده و با حساب کتاب حرارت دستگاه گوارشت رو بیاری پایین و اون داغی بیش از اندازه‌ای که احتمالا شب تا صبح برای گوارشت اتفاق افتاده تعدیل بشه. ولی باز پیشنهادم اینه که مثلا تو همین زمانهای این تیپی که خیلی آتش داری، یه لیوان شیر و عسل بخور، ببین چقدر منطقی اون حرارت و خشکی دهنت رو و معدت رو اصلاح میکنه. حرف از شیر و عسل صبح شد، حتما پیشنهاد میکنم که فایل مربوط به شیر رو ببینی که خیلی نکات نابی در مورد شیر برات توضیح دادم. متشکرم ازتون، وقتتون بخیر. یا انیمه.